بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى اما بعد. بینندگان عزیز و ارجمند، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما ایزن هستم. برنامه امروز باز در مورد دنباله آداب دعاست و چگونه ما دعا بکنیم و آداب دعا کردن چگونه هستش. ما تقریباً 15 مورد رو اشاره کردیم در آداب دعا. از دیگر آداب عبادت دعا الحاح در دعا هست. الحاح یعنی این که انسان زیاد بخواد، الحاح بکنه، یعنی پافشاری کردن، یعنی خیلی پافشار باشه، یعنی پافشاری بکنه و به قول خودمون انسان سمجی باشه، یعنی دیگه ترک نکنه، دنبالش رو رها نکنه، هی بخواد، یعنی درخواست متکرر باشه، زیاده روی بکنه در دعا کردن و درخواست کردنش و عدم استعجال و عجله نکنه در به حساب پذیرفتن اون دعاش. رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمند الظوا بیا ذا الجلال والاکرام. الظوا بیا ذا الجلال والاکرام یعنی شما متمسک بشید به گفتن یا ذا الجلال والاکرام، یعنی در دعایتون زیاد از یا ذا الجلال والاکرام استفاده بکنید. پس اصل الظوا یعنی انسان متمسک بشه به اون و زیاده روی بکنه در گفتن اون و چسبیدن به اون. مثلا یا ذا الجلال والاکرام، مثلا بگیم به جای یا الله یا ذا الجلال والاکرام اعطینی، یا ذا الجلال والاکرام لا تحرمنی. این گونه همه یا ذا الجلال والاکرام زیاد بگیم. و خداوند انسان‌هایی که ملح هستند در دعا کردن، یعنی در دعا کردن الحاح دارن، یعنی زیاده روی میکنن و میچسبن به دعا کردن و درخواست متکرر میکنن، خداوند این گونه افراد رو دوست داره. اگر هم مدتش هم طولانی باشه مشکلی در اون نیست. میگه در اثر آمده میگه هرگاه بنده خداوند رو طلب میکنه و از خداوند دعا میخواد و از خداوند چیزی میخواد و خداوند او رو دوست داره، به جبرائیل میفرمایند که حاجت بنده مرا زود برآورده نکن، زیرا من دوست دارم که صدای او رو بشنوم. یا کنید چقدر مهمه. زیرا من دوست دارم که صدای بندم رو بشنوم. یعنی اگر من به زودی دعای او رو اجابت کردم دیگه ممکنه صداش نشنوم، ولی من دوست دارم که صداشو بشنوم، صدای بندم رو بشنوم که از من درخواست میکنه. نکنید رحمت الهی چقدر زیاده. میگه من دوست دارم که بندم مرا صدا بزند، هی بخواند. خداوند هرگز از درخواست بندگانش خسته نمیشه که مثل انسان که نیست. انسان نیا کنید وقتی یک بار، دو بار، سه بار از او خواستی دیگه خسته میشه، از انسان زده میشه. ولی خداوند هرچی تو بیشتر از او بخوای خوشحالتر میشه. هرچی از خداوند بیشتر بخوای خداوند تو رو بیشتر دوست داره. چون به یاد خدا هستی، پس چون همیشه به یاد خدایی، خدا هم به یاد توست. و خداوند در قرآن کریم میفرماید ولا تکونوا کالذین نسوا الله، یعنی مثل کسانی که خدا را فراموش کردن نباشید. چی کسی خدا را فراموش میکنه؟ کسی که از خداوند هیچ درخواستی نمیکنه.
ولا تکونوا کالذین نسوا الله فانساهم انفسهم. این گونه افراد دیگه خودشون فراموش میکنن. مانند این گونه افراد نباشید که خدا را فراموش کردن. پس هرچی بنده بیشتر از خداوند بخواد، خداوند او رو بیشتر دوست داره و خداوند دوست داره صدای بندگانش رو بشنوه. پس هرگز انسان نباید خودش رو دست کم بگیره. شما وقتی یک دری رو میزنید، آخرش انتظار دارید که این در کسی بروتون باز بکنه. یک بار، دو بار، سه بار، 10 بار، آخرش در باز میشه. ولی شما اصلا دری نزنید، برید پشت یک دری بشینید، همونجا بشینید. آیا کسی در رو به روی شما باز خواهد کرد؟ نه. ولی اگر در رو بزنید، یک بار خب ممکنه کسی متوجه نشه، 2 بار ممکنه متوجه نشه، 3 بار ممکنه کمی متوجه بشن. پس هر چقدر بیشتر این در زده بشه، نزدیکتر به چیه؟ به اجابت و باز شدن اون دروازه هست. ابوالدرداء رضی الله عنه میفرمایند که من یکثر قرع الباب یوشک ان یفتح له. کسی که زیاد در رو میزنه، زیاد دروازه رو میزنه، نزدیکه که به روش باز بشه و براش باز بکنن. و من یکثر الدعاء یوشک ان یستجاب له. و کسی که در دعا کردن زیاده روی میکنه و زیاد دعا میکنه، نزدیکه که دعاش استجابت بشه. پس ما نباید دعا رو دست کم بگیریم. دعا خیلی مهمه، سلاح برنده است که انسان ممکنه متوجه این سلاح عظیم و این سلاح برنده نباشه. دعا کردن خیلی مهمه و بعضی وقتا هست که دعا کردن باعث میشه تقدیرات و مقدرات هم چی بشه؟ تغییر پیدا بکنه. از دیگر آداب عبادت دعا کردن به دعاهای مأثور از قرآن و سنت پیامبر صلی الله علیه وسلم. یعنی دعاهایی بکنه که مأثور است، در قرآن ذکر شده یا در سنت پیامبر صلی الله علیه وسلم ذکر شده. مثلا وقتی که میخواد دعا بکنه بر ثبات در هدایت و اینها، از قرآن دعا هست: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هدیتنا و هب لنا من لدنک رحمة انک انت الوهاب. مثلا این دعا رو بکنه، یعنی بار الها، پروردگارا دلهای ما را بعد از اینکه هدایت دادی گمراه نکن و از نزد خودت به ما رحمتی عطا کن، زیرا تا بسیار بخشنده هستی. و از دعای پیامبر صلی الله علیه و سلم در ثبات بر هدایت این دعا وارد شده: یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. ای اللهم ثبته واجعله هادیا مهدیا. مثلا پیامبر صلی الله علیه و سلم این دعا رو میکردن: یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. ای تغییر دهنده دلها، دل من را بر دینت ثابت گردان. یا اللهم ثبته واجعله هادیا مهدیا. بار راه او را تثبیت گردان در دینش، در ایمانش، و او رو هدایتگر و هدایت دهنده قرار ده. و اگر انسان میخواد دعا بکنه به قبول و پذیرفته شدن، از قرآن دعا: ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. بار الها از ما قبول فرما، زیرا تا شنوا و دانا هستی.
این دعاها از پیامبر صلی الله علیه و آله وارد شده، از قرآن وارد شده. انسان ها این دعاها را انسان میکنه. و از دیگر آداب دعا مستحب بودن دعا کردن به جوامع دعا. از جمله این دعاها دعایی که از رسول الله صلی الله علیه و سلم وارد شده: اللهم انی اسألک من الخیر كله عاجله و آجله ما علمت منه و ما لم اعلم و اعوذ بک من الشر كله عاجله و آجله ما علمت منه و ما لم اعلم اللهم انی اسألک من خیر ما سألک عبدک و نبیک و اعوذ بک من شر ما عاذ به عبدک و نبیک اللهم انی اسألک الجنة و ما قرب الیها من قول و عمل و اعوذ بک من النار و ما قرب الیها من قول او عمل و اسألک ان تجعل كل قضاء قضیته لی خیرا. این دعاهایی که جوامع هست، این دعاها رو انسان میکنه. از دیگر آداب عبادت اینه که انسان وقتی که دعا میکنه اولا از خودش شروع بکنه. وقتی که انسان میخواد دعا بکنه برای دیگران اولا از خودش شروع میکنه، زیرا نزدیکتر به اجابت است. رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند که البته در مورد دعا کردن این که انسان اول از خودش شروع بکنه، چون به قبول نزدیکتره و این سنت پیامبران بوده. و خداوند در مورد حضرت ابراهیم میفرماند رب اجعلنی مقیم الصلاة و من ذریتی ربنا و تقبل دعا. در جای دیگر ربنا اغفر لی و لوالدی و للمؤمنین یوم یقوم الحساب. و در مورد حضرت موسی میفرماند که قال رب اغفر لی و لاخی و ادخلنا فی رحمتک و انت ارحم الراحمین. و حضرت ابن عمر، عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما میفرماند که رسول خدا صلی الله علیه و سلم وقتی که کسی یاد میشد و دعا میکرد برای او، از خودش شروع میکردن اول. و در مورد این موضوع خداوند در قرآن کریم میفرماید والذین جاءوا من بعدهم یقولون ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان. اول خودشون داخل میکردن، بعد کسانی که قبل از اونها بودن. پس حضرت ابراهیم رب اجعلنی مقیم الصلاة، بار اله مرا از برپا کنندگان نماز قرار بده و من ذریتی، و از ذریت خودم و از فرزندان خودم. ربنا و تقبل، و دعای ما را قبول کن. در جای ربنا اغفر لی و لوالدی، بار اله مرا بیامرز و پدر و مادرم و للمؤمنین یوم یقوم، و همچنین مؤمنان رو مورد رحمتش قرار بده روز قیامت. پس انسان وقتی که دعا میکنه برای دیگران اول از خودش شروع میکنه، بعد دیگران رو وارد میکنه. از دیگر آداب عبادت دعا عدم دعا کردن بر اهل و مال و نفس و ولد. یعنی انسان بر خودش دعا نکنه، یعنی بر علیه خودش دعا نکنه. اینجا مقصود بر علیه خودشه، یعنی خودش رو نفرین نکنه، اهلش رو نفرین نکنه، مالش رو نفرین نکنه و جان خودش رو نفرین نکنه، فرزند خودش رو نفرین نکنه، که متاسفانه این امر امروز بسیار در بین ما شایع است. متاسفانه تا مسئله شد فوراً
نفرین میکنیم بر خودمون، بر فرزندانمون، بر اهلمون، همه چی. این خیلی بد است، خیلی ظاهره بسیار بسیار بدی است که عواقب خطرناکی در بر داره. که اول من از خودم شروع میکنم، باید ما زبان خودمون رو کنترل کنیم. بعد شما خواهران و برادران عزیز، هرگز در حالت خشم و غضب بر فرزندان خودمون، بر نزدیکان خودمون، بر مال خودمون، جان خودمون نفرین نکنیم. جابر ابن عبدالله رضی الله عنه میفرمند که قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، رسول خدا صلی الله علیه وسلم فرمودند لا تدعوا على انفسكم ولا تدعوا على اولادكم ولا تدعوا على خدمكم ولا تدعوا على اموالكم لا توافقوا من الله عز وجل ساعة نیل فیها عطاء فیستجیب لكم. میگه هرگز بر نفس خودتون دعا نکنید، نفرین نکنید، و بر فرزندان خودتون نفرین نکنید، و بر خدمتگزاران خودتون نفرین نکنید، و بر اموال خودتون نفرین نکنید، زیرا ممکن است که این دعای شما، این نفرین شما در هنگامی باشد که در اون دعا استجابت میشه و دعای شما پذیرفته میشه. یعنی اون نفرین شما میگیره، پذیرفته میشه. به جای این نفرین کردن پس درخواست کن، طلب کن. به جای اینکه بگی مثلا بار الله مرا نابود کن، مرا از بین ببر، مرا بکش، یا به فرزندانت نفرین بکنی که بمیرید الهی، نابود بشید، یا بر خدمتگزاران خودتون نفرین بکنید، یا بر مال خودت نفرین بکنی، به جای نفرین کردن دعای خیر بکن. بار الله شما را هدایت بده، بار الله اموالم رو زیاد کن، بار الله فرزندانم را هدایت کن، بار الله نفس مرا هدایت کن، بار الله خدمتگزارم را هدایت کن، مالم را زیاد گردان، تا اینکه خداوند دعای شما رو قبول بکنه و برکت بیندازه. نه اینکه نفرین بکنید که همه چیتون از دست بدید و همه چیز در یک لحظه نابود بشه. این نفرین کردن خیلی بده که انسان بر خودش و اموالش و فرزندانش بیاد نفرین بکنه. پس به جای نفرین کردن درخواست هدایت بکنید. اگر فرزندان به حساب دارید که زیاده خوب نیستند یا حرف شنو نیستند یا زیاد اذیت میکنند، دعای هدایت براشون بکنید. اگر شوهرتون خوب نیست، دعای هدایت براش کن. اگر زنتون زیاد خوب نیست، دعای هدایت براش بکنید تا اینکه خداوند اونها را هدایت بده و انشالله که خداوند همه ما را هدایت بده به راه بهتر و درستتر. تا دیداری دیگر و برنامه دیگر، همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.